سلام محصلین عزیز، بخش دومی هفته ما خوش آمدین. در درس گذشته ما شما نتورک کامپوننتس خواندیم. گفتیم که 4 نوع نتورک کامپوننتس است: هاست است، شیر پریفرال است، نتورکینگ دیوایس است، نتورکینگ میدیا است. و گفتیم هاست کسی است که مستقیم در نتورک انوالو است و دیتا را سند ریسیو میکنه. شیر پریفرال عبارت دیوایس است که اضافی است، یعنی دیوایس اصلی کامپوننت اصلی نیست، اضافی است در نتورک شیر شده، مثال پرینتر، اسکنر، کامera است. سوم نتورکینگ دیوایس گفتیم دیوایس هایی که مستقیم در کنکت کردن نتورک سهیم است و مستقیم دیوایس های مختلف وصل میکنه، این نتورکینگ دیوایس میگیم. مثال سویچ است، هاب است، بریج است، راوتر است، ریپیتر است، وایرلس اکسس پوینت است. تمام دیوایس است که نتورکینگ دیوایس است. و نتورکینگ میدیا عبارت از میدیایی است، عبارت از طولایی است، کیبلایی است، وسایلی است که چگونه دو دیوایس، چگونه یک دیوایس با چگونه یک هاست با دیوایس، چگونه دو دیوایس بین خود، چگونه یک پریفرال دیوایس با نتورک وصل میشه یا چگونه دیتا بین سند ریسیور ترانسفر میشه، این ما شما نتورکینگ میدیا میگیم. بخش دیگه که امروز داریم او ایترنت اداپتر است، لند کارت است. لند کارت یکی از تایپ آف نتورک اداپتر است که وظیفه‌شان این است که اینترنت استاندارد به خاطر های سپید نتورک کانکشن از استفاده میشه. یعنی هدف اساسی لند کارت چی است؟ زمانی که ما شما میخواهیم در کامپیوتر اینترنت اکسس بکنیم، با اساس کیبل اکسس بکنیم یا هم بدون کیبل، ما شما گفتیم در هاردویر، در کسایی که اینتروداکشن فاندامنتال آف کامپیوتر است، آی تی فاندامنتال که خواندین، دو ما گفته بودم هر مثال وایس است، ساوند است. زمانی که کامپیوتر ساوند خود بر شما خود کامپیوتر افاده میکنه، باید کامپیوتر ساوند کارت داشته باشه. اگر ویدیو کارت میخواین شما ویدیو داشته باشین، اگر ویدیو کارت نباشه کار نمیتونه. به مقسم خود اینترنت هم زمانی که اکسس میکنیم ما نیاز به کارت داریم. کور لند کارت میگیم. LAN card means local area network card میگه، ایترنت اداپتر هم میگه و local area network card هم میگه. وظیفه از یهی است که چیزی کسایی که میخواین از طریق کیبل اینترنت اکسس بکنه، اینمی لند کارت که ایترنت بیس اداپتر است، وظیفه‌ش می است که او را قبول بکنه، اکسپت بکنه و از طریق از کیبل کانکشن باید کامپیوتر اینترنت اکسس بکنه. به خاطر از این ما شما ایره ایترنت کارت میگیم. اگر ما شما ببینیم ما بعد چیز خود بیایم، نتورک ستینگ خود بیایم، شما ببینین که ما شما فعلا در کامپیوتر خود چند دانه ایترنت اداپتر داریم. معمولا در اینترنت در کامپیوتر خود ما شما 2 دانه اینترنت اداپتر باید داشته باشیم. چرا قدر مصروف شد؟ ncpa.cpl. ما شما ببینین ما 3 نوع کانکشن دارم یا 3 نوع اینترفیس هسته. بلوتوت نتورک کانکشن، اگر بلوتوت میخوایم از طریق بلوتوت. اگر ببینین ایترنت به این معنی یه علامه برش داده با اساس کیبل. اگر ما کیبل داشته باشم ما میتونیم این نوع خدمات اکسس بکنم. اگر کیبل نداشته باشم و یا کیبل وصل میکنم، کل مدیریت از این میشه پورت میشه. و اگر ما وایرلس خدمات دارم یا میخوایم با شکل وای فای اکسس بکنم، باز از این استفاده میکنم. پس اینمی اینترنت خدمات زمانی که ما شما اکسس میکنیم، ما شما نیاز برای خود اینترنت داریم. به خاطر اینترنت اداپتر داریم، لوکال ایریا نتورک اداپتر داریم که اگر این اداپتر نباشه یا درایورش اینستال نباشه، ما شما نمیتونیم که از خدمات نتورک استفاده بکنیم با اساس کیبل. به خاطر از این ما شما این نیاز داریم. اینجا باز شما میتونین درایورش رو چک بکنین که درایورش اینستال شده نشده. شما برین دیوایس منیجر، اینجا ببینین نتورک اداپترز، ببینین نتورک اداپترها کلش آلردی چیز است، جور است، آماده است، مشکل نداره. اگر مشکل می داشته باشه باز بر ما شما میگه اینترنت کانکشن. اینجا مثالی چه ببینین شما یک علامه این قسمی میته الرت میته به این معنی که درایور ما شما اینستا نیست. پس اینمی زمانی که ما شما میخوایم خدمات کیبلی داشته باشیم، کیبل بیس کانکشن داشته باشیم، ما شما نیاز برای خود اینترنت اداپتر داریم. وظیفه اینترنت اداپتری است که کانکشن بین کانکشن که با اساس کیبل است او را اکسپت بکنه و او را جنریت بکنه. این همون پلیسی از جایی است که ما شما کیبل اینترنت که میایه دیجا وصل میکنیم و او درایور است که در داخل خود سیستم سهیم است، در داخل خود سیستم جای داره و معمولا کیبل سپورت میکنه و از این طریق خدمات خودش شیر میکنه. دیگه ما شما هاب داریم. هاب چی است؟
هاب روزم گفتیم در ویدیو پیشم گفتم یک دیوایس نتورک است. زمانی که میگم نتورکینگ دیوایس شما باید بفهمید دیوایس هایی که معمولا در نتورک وظایف خاص خود انجام میده، کانکتیویتی انجام میده، نتورک های مختلف فاصل میکنه، خدمات جنریت میکنه، اینا ما شما دیوایس های نتورک میگیم. زمانی که میگم هاب از ا نتورک دیوایسز یا نتورک هاب، معمولا وظیفه‌ش این است که دیوایس های مختلفه در یک نقطه وصل بکنه. یعنی اگر ما شما با مثالای پیش بریم ببینیم در اینجا یا هاب یا سویچ یا برج، وظیفه‌ش است که یک نقطه مرکزی، اینمی نقطه مرکزی به خاطر اینمی دیوایس ها شد. دیوایس های مختلف با از طریق کیبل با هاب وصل میشه و هاب مدیریت از انجام میده. مدیریتش می است که نمیگذاره دیوایس های مختلف پراگنده شوه، باید همزمان معلومات از یا روان شوه، ارسال شوه و اکسس بکنه. ما شما اینجا میگیم که معمولا زمانی که لان ساید کریت میکنیم لوکال ایریا نتورک میسازیم، پس همو است که این وظیفه خود هاب است که باید دیوایس های مختلف با هم مثل یک لان یا را وصل بکنه. لان میتونه پورتای داشته باشه. هر دیوایس مثل که ما شما اینجا ایترنت ادپتر داریم، شما اینجا ببینین این قسم در کامپیوتر ایترنت ادپتر داریم به خاطر اینترنت کیبل، در اینجا هاب هم امی RJ45 که به خاطر RJ45 است. ما شما اینجا یک پورت، دو پورت، سه پورت، چهار پورت، 5 پورت، 6 پورت. ببینین اینجا 6 پورت داره که یه اپ لینک است یا مخاطر سویچ است، 5 لینک به خاطر دیوایس های دیگه است. این از دیگه جایی که اینترنت میگیره از این طریق میگیره. بازی میتونه 8 پورت باشه، میتونه 16 پورت باشه، میتونه 24 پورت باشه. خصوصیت از چی هست؟ زمانی که هاب مولتیپل پورت داره، زمانی که یک پاکت میایه با یک پورت، پس این کاپی میکنه به تمام پورت های دیگه و به تمام سگمنت های دلان کس و پاکت میبینه. این میتونه یک مشکل از این باشه. ببینید اگر یک کس با این پورت وصل است 5، این خصوصیت یزید و از هاب برازیم روان میکنه، برازیم روان میکنه، برازیم روان میکنه. حالا اینکه شاید اینمی یک تا کار داشته باشه و دیگر را کار نداره، اینمی مشکل هاب میتونه جنریت کنه. باز میبینیم شاید ما شما اینجا میگیم PC 1 یا A، این طرف PCP هست. ما یک راز اطلاعاتی داریم، یک معلومات از شخصی هست. پس ما زمانی که از هاب روان میکنیم، هاب میایه به اینجا میاره. هاب مشکلش است که برودکاست میکنه، یعنی یونیکاست نمیکنه. باز ما شما میخواین یونیکاست برودکاست یا زمانی که مسیج در اینجا میایه، بعد از ایتو نمیکنه که مسیج پرایویتلی بیایه و برای دیوایس مروته روان میکنه. امیجا هاب برازیم روان میکنه، برازیم روان میکنه، برازیم روان میکنه، برازیم روان میکنه، برازیم روان میکنه که یک نوع برودکاست تشکیل میده، یک نوع بیروبار تشکیل میده. این چند مشکل داره. یکی است که تکر واقع میشه، یعنی شاید این دیوایس مصروف دیگه چیز باشه، این دیوایس مصروف دیگه چیز باشه، پس امیجا است که هم معلومات بر روان کردی و هم او دیگه کار مصروف است، پس یک نوع مشکل جور میکنه. دوم معلومات ما شما باندویت ضایع میشه، این طرف هم ضایع میشه، این طرف هم ضایع میشه، این طرف هم ضایع میشه، این طرف الان که باید با یک نفر بره. سوم از نظر سکیوریتی باید معلومات یک نفر با دیگه نفر شریک نشه، اما هاب این مشکل داره که معلوماتی که داره او را شریک هر کس میکنه، او را با تمامگی شریک میکنه که یک نوع مشکل خود هاب است که ما شما میتونیم مشکل هاب از شارت بگیم. مشکل اساسی چی است که میتونه یعنی دیتایی که اکسس میکنه، دیتایی که در اختیار داره او را به کل روان میکنه. یعنی با کل روان کردن این ما شما برودکاست میگیم. یعنی مشکل یک چیز که است برودکاست است ها. و دوم نان انتلیجنت دیوایسز، تصمیم گرفتن نمیتونه که معلومات با کی روان بکنم. این یک مشکل دیگی است که هاب در خود داره. این تصمیم گرفتن نمیتونه که معلومات ما مربوط کی میشه و با کی روان بکنم. باز این موضوعات بخیر بعداً میخوانیم که چرا چه قسم و با کدام رو میتونیم سولوشن کنیم. دیگه دیوایس نتورک ما شما به نام سویچ داریم. سویچ یک کامپیوتر نتورکینگ دیوایس است که با هم کامپیوترهای مختلفه با هم وصل میکنه در یک جای با اساس پاکت سویچینگ. یعنی ببینین سویچ ما شما بیاین خوب با دیتیلز ببینیم خاصیت سویچ چی است، فرقش با هاب در چی است. اگر ما شما اینجا ما یک صفحه نو باز کنم و فرض بکنین ما شما سویچ داریم و سویچ معمولا سویچ انتخاب میکنم، یک تایتل میتونم سویچ و سویچ میتونه 24 48
و 16 8 اینی پورتا رو میتونه داشته باشه. 48 هم شاید بزرگ بیایم، ما که دیدیم 48 اکثر می باشه. سویچ هم معمولا کارش امی است که دیوایس های مختلفه، یعنی یک کامپیوتر، دو کامپیوتر، سه کامپیوتر، 4 کامپیوتر، 5 کامپیوتر و ای هم 6 کامپیوتر میتونه دیوایس های مختلف را با هم وصل بکنه. ما میایم مثال ایرم وصل میکنم، ایرم وصل میکنم و ایرم وصل میکنم، اینی هم باید وصل شه. خلاصه چیزی دیوایس هایی که است ما ایرو وصل ساختیم. معمولا زمانی که سویچ دیوایس های مختلف وصل میکنه نیاز ما یک نامگذاری میکنیم، مثال PCA نام شد و معمولا هر پورت از خود نمبر می داشته باشه. اینجا مثال نشته می باشه که FA0/1 باز شما در پرکتیکال می خوانین از این پورت اینمی است 0/1. مثال از این پورت نشته می کنه که FA0/2 و از این پورت نشته می کنه FA0/3. از این پورت مثال نشته می کنه FA0/4 و از این نشته می کنه FA0/5 و از این هم پورت مثال برش میده 0/5. و هر کدام از این یک پورت میده. و دوم با شما ببینید خودت سویچ کارش با هاب چی فرق داره. ما شما زمانی که دیوایس ها را پورت نمبر داد، یک چیز دیگه که ما شما داریم او روز گفتیم ماک ادرس است. وات ماک ادرس؟ ماک ادرس گفتیم هر هاردویر دستان پرتان گفتم هر هاردویر کامپیوتر از خود یک نمبر می داشته باشه که او از طرف کمپانی داده میشه، او نان چنجبل است. شما میتونین به CMD بیاین و نشته بکنین CMD، باز نشته بکنین config IP config/all. با این کمان شما میتونین IP config غلط کردیم /all. ببینید با این شما میتونین تمام ماک ادرس های پورت های مختلف ببینید. برای ما شما فعلا این ضرور است که از کدام طریق ما شما از طریق کیبل وصل میشیم. پیش گفتیم کیبل که وصل میشیم کار ما شما با ایترنت ادپتر است. ایترنت ادپتر فیزیکال آدرس ببینین هر کدام از یونیک آی پی آدرس داره، ماک آدرس داره که فیزیکال آدرس، بورن آدرس، ماک آدرس یک آدرس است و توسط از او یک کامپیوتر با کامپیوتر دیگه فرق میشه. پس ما شما فرض بکنیم که ای 4 تا ای یک ماک آدرس است و ای بی تقریبا 4 تا بی دیگه ماک آدرس است. ما مثال میدیم ماک آدرس هگزادسیمال است، شکلش فرق میکنه، 48 بیت است. حضور ما شما بخیر میخوانیم ای 4 تا ای میتم و این میرم دی میتم. به این معنی که ما اف میتون، به این معنی که ما شما ماک آدرس جدا داریم. هر کامپیوتر از خود ماک آدرس داره. به خاطر شناختن از این ما شما گفتیم ماک آدرس از طرف کمپانی داده میشه تا فرق بین کامپیوترهای مختلف شود. پس اینمی با اینمی معلومات کامپیوترهای ما عیار است، اویلیبل است. بعد از این ما شما امیال کامپیوتر خود چیز میخواه PCA میخواه معلومات با PC5 شریک بکنه. PCA میخواه معلومات خدا با PC چند شریک کنه؟ PC5. اینجا یک نام میتونم PC5 میتونم. میخوایم معلومات خدا شریک بکنم و سویچ نو گرفتیم. سویچ دفعه اول است ما شما رو وصل کردیم و نو ازش کار میگیریم. سویچ معمولا یونیک، ببینید 3 نوع کنکشن داریم. اینم امیال یک تشریح میکنم که بفهمند. یونیکاست، مولتیکاست، دستان گفته بودم برودکاست. 3 نوع کنکشن است. یونیکاست means one to one. زمانی که از یک نفر یک کامپیوتر میخواد دیتا را با یک کامپیوتر دیگر روان بکنه این یونیکاست میگه. مولتیکاست چی را میگه؟ زمانی که این کامپیوتر میخواد یا یک نفر میخواد با 5 کامپیوتر دیگر معلومات روان بکنه این مولتیکاست میگه. و برودکاست چی میگه؟ هر کامپیوتر با کامپیوترهای دیگر این برودکاست میگه، یعنی مانی تو مانی. یونیکاست one to one، مولتیکاست one to many، برودکاست مانی تو مانی. ما شما گفتیم هاب برودکاست دیوایس بود، از یک نفر میگرفت، یعنی اگر معلومات یک نفر، 2 نفر، 5 نفر روان میکنم زمان با کل روان میکرد این برودکاست میگه. سویچ چی میکنه؟ سویچ یونیکاست میکنه. یونیکاست به این معنی از یک نفر به نفر دیگر روان میکنه. پس اگر تو این معلومات میخوای روان بکنه پس این معلومات از زیر میگیره میایه با سویچ و سویچ تصمیم میگیره معلومات به مو آدرس مخصوص روان میکنه. ایده در چی صورت میکنه و با کدام اساس میکنه؟ سویچ اگر نو باشه دفعه اول یک برودکاست میکنه.
سویچ ببینین سویچ بای دیفالت یک برودکاست است. با این معنی برودکاست میره که با کلگی مسیج میکنه. در چه حالت میکنه؟ زمانی که سویچ نو باشه. سویچ دفعه اول برودکاست میکنه و تمام معلومات از یارو جمع میکنه. مثال زمانی که مسیج میکنه های who are you، مثال یک مسیج است. با زمانی که این مسیج کات در داخل خود یک تیبل جور میکنه. با این قسم یک تیبل جور میکنه که این تیبل ما شما ماک ادرس تیبل میگیم. وات ماک ادرس تیبل میگیم. در ماک ادرس تیبل چند چیز ذخیره میباشه. ما شما یک شده نظر میگیریم، دیگه شباز میمونه. در ماک ادرس اول پورت نمبر اف پورت، با کدام پورت نمبر کدام کامپیوتر وصل است. یک دوم میگه که ماک ادرس تو چی است. ماک ادرس و اکثر خاص نیم میگیره، یعنی نام کامپیوتر. اینمی معلومات در از هر کامپیوتر زمانی که برودکاست کلی ریپلای میکنه، ریپلای که کات از هر کدام معلومات ذخیره میکنه، از زیر ذخیره میکنه، از زیر ماک ادرس ذخیره میکنه، از زیر ذخیره میکنه، از زیر ذخیره میکنه. پس سویچ مکمل تیبل خود داره، مکمل آدرس های کلی کامپیوتر داره. دیگه سویچ برودکاست نمیکنه. پس امی از زمانی که کامپیوتر پی سی معلومات میخواد روان بکنه، سویچ میره در کامپیوتر با سویچ میره و سویچ تیبل خود میبینه. سویچ در تیبل خود میبینه که نمبر مثال FA0/1 پاکت روان میکنه. با کی روان میکنه؟ چیزش میبینه، دستینیشن آدرس. دستینیشن ماک ادرس میبینه FFF هست. پس ما شما F را میگیره و داخل F چی میکنه؟ امور تریس میکنه. اینجا میاد تیبل خود میبینه که امی FF در کجا هست. پس میبینه که در پورت FA0/5 کامپیوتر به نام FF وصل است. پس بین از این دو نفر دیتا از امی سورس روان میشه با امو سورس بینشان یونیکاست کمیونیکیشن میشه. دیگه نه ایرازار میته، نه ایرازار میته، نه ایرازار میته، نه ایرازار میته، نه باندویدت ضایع میشه، نه دیگه میشه. کی رو ما شما سویچ میگیم و سویچ یک چی است؟ یک اینتلیجنت دیوایس است. سویچ از اینتلیجنت دیوایس است. بازم یک تکرار میکنم، بازم یک واضح میکنم که خسته برتان مشکل تر نشه. سویچ در هیچ حالت برودکاست نمیکنه، یگانه برودکاست که میکنه در حالتی که سویچ نو باشه یا دیوایس نو وصل شود. سیکن دو حالت است، یا ای که نو دیوایس خریده شود یا این بعضی وقتا یک دیوایس نو وصل میشه و زمانی که میبینه آدرس از او پیدا نمیشه باز برودکاست میکنه. اینمی حالتا برودکاست میکنه، در غیر از او برودکاست نمیکنه. کانکشن از او کلش یونیکاست است. پس با چی اساس کار میکنه؟ کارش با این است که اول معلومات کل دیوایس ها را که کسی که امرایش وصل است اگر ماک ادرسش است و با کدام پورت نمبر با ما وصل شده است این را در هم جمع میکنه و در سویچ یک تیبل میسازه که تیبل ماک ادرس تیبل میگه. ماک ادرس تیبل میگه. در ماک ادرس تیبل تمام معلومات از یارو جمع میکنه. زمانی که یک دیوایس میخواد معلومات روان بکنه، عموم مشخصات از رو میبینه که این دیوایس معلومات میخواد، دستینیشنش میبینه. ما شما گفتیم در دیتا لینک لر آدرس های خود از واره جابجا میده. در آدرس لر پاکت مثال زمانی که پاکت روان میشه نمیخواد موضوع خیلی گیج شوه، فقط یک بازم یک مرور میکنم. ما شما گفتیم پاکت که در خود لایر چیز بود، در دیتا لینک لایر یا لایر دومی ما شما گفتیم که چند ویژگی داشت. اولی بود که سورس ماک ادرس، دوم گفتیم دستینیشن ماک ادرس. ببینید دوم چی بود؟ دستینیشن ماک ادرس و بعد از او ما شما CRC داشتیم. CRC داشتیم، یعنی سورس ماک دستینیشن ماک. زمانی که با ماک ادرس با سویچ میاد، سویچ اول سورس ماک میده که از طرف کی آمد. بعد از اون دستینیشن ماک مثال ما شما گفتیم 555 یا DD است. پس در تیبل خود میبینه که DD دا کدام پورت با ما وصل است، از کدام جای با ما وصل است. پس اونمو لینکش پیدا میکنه و بین از یا مولتی کاست کانکشن بین خود شریک میکنه. کی را ما شما سویچ میگیم. سویچ یک اینتلیجنت دیوایس است. شما باید حالا بفهمید که سویچ مکمل چی است. ان شاء الله در بعدی موضوعات هم براتون تکرار میشه. فعلا شما بفهمید. By using packet switching, receive, process and forward data. ماک تیبل داره و تمام دیوایس های کانکتد با هم وصل است. از اینکه در خوب سیناریو دیگه براتون فرض دادن نمیشه. آرزومندم که یک موضوع را گرفته باشین. این بود سویچ ما شما.
دیگه ما شما ریپیتر داریم. ریپیتر در دیجیتال کمیونیکیشن سیستم یک دیوایس است که سیگنال ها را میگیره به شکل الکترومگنتیک یا اپتیکال یا هم کاپر و او را با اساس میدیا و چیز که است دوباره جنریت میکنه. در ما شما زمانی که فرض بکنین، بازم مجبور یک مثال واضح بسازم، ما شما خدمات وایرلس داریم و یک پایه کلان مثال در اینجا وصل میشه. مثال ایره انتینای خود چیز فرض بکنین سیگنال پخش میکنه و در اینجا یوزرهای مختلف است. یوزرهای مختلف است از وایرلس استفاده میکنه. زمانی که خدمات از یا معمولا خدمات وایرلس مثال از این طرف میایه با این قسم پخش میشه با مشتری خود. اکثر اوقات در این ایمیجا یک بلند منزل بلند عیار میشه، یک کس یک بلند منزل میسازه، یک جای میسازه، پس این ایمیج خدمات زیر قطع میکنه. این ایمیجی است که یک کسی که چیز است میآید در بلند بالای اینی بلند منزل تقابل شما ببینید خیلی زیاد است، ریپیتر نصب میکنه و او سیگنال که آمده از اینجا تا این ایمیجا این ساعت خوب پخش شد، هر کسی که اینجا استفاده میکنه و استفاده میکنه. زمانی که اینجا رسید قطع شده، این سیگنال مستقیم پیش از این میره، این دوباره جنریت میکنه و بین این ساعت سیگنال های خود پخش میکنه. ریپیتر و موضوعش می است سیگنال هایی که ضعیف شده یا سیگنال هایی که دوباره میخواد قوی تر شوه، دوباره در یک جای اکستند شوه، امیجی است که از ریپیتر استفاده میکنه. و در الکترونیک مگنیتیک میدیا ریپیترز معمولا این مشکل حل میکنه. زمان کیبل لاس میشه، یعنی یک موانع ایجاد میشه، پس امیجی است که ریپیتر استفاده میشه و ریپیتر معمولا سیگنال ها را با یک ساعت وسط میته، کلان میسازه، سیگنال ها را خیلی دورتر میسازه که شما میتونین ریپیتر را اینجا ببینین. این ریپیتر است، 100 ام بی است، 100 مایل کار میته. زمانی که 100 مایل پورا شد کار نمیته، ریپیتر نصب میکنه، دوباره 100 مایل دیگه است. با این قسم اگر موانع ایجاد شه و هر چیزی که ایجاد شه ریپیتر استفاده میشه. و دیگه ما شما راوتر داریم. راوتر چی است؟ بخیر ویدیو بعدی کاور میکنم یا دمیجا کاور میکنم که راوتر هم خلاص شد. راوتر یک نیتورکینگ دیوایس است که فاروارد دیتا پاکت بیتوین کامپیوتر نیتورکس. ببینین باز هم در شکل میبینیم، در شکل خوبتر است. ما شما پیش توپولوژی بدبختانه دیلیت شده، ای دیگه شاید کل شما میگیرم ساده جور میکنم زود شوه. ما شما ای را سویچ فرض بکنین، سویچ با دیوایس های مختلف فرض بکنین، 20 دیوایس عملا اینجا یا 10 دیوایس یا 5 دیوایس یا 4 دیوایس وصل شده. امیجا بعض وقتا یا اکثر اوقات زمانی که میخوایم اینترنت اکسس بکنیم یا هم میخوایم که با نتورک های دیگه وصل شیم، در داخل زمانی کار میکنیم اینجا نتورک های مختلف هستن. در داخل باز میتونیم یک سویچ کار انجام بده، این روان میکنه بر از این سویچ مشکل حل میکنه. اما زمانی که یک نتورک دیگه است، اینجا مثالی پانتون سلام است، اینجا پانتون کاردان است، یک پانتون دیگه است، میخوای به عموم خدمات نقطه وصل داشته باشی، پس میشه است که راوتر در میان با خاطر کانکت کردن دیوایس ها نتورک های مختلف، زمانی که از یک نتورک دیتا بیرون میشه به نتورک دیگه میره، امیجی است که راوتر کار خود انجام میده. راوتر معمولا نتورک های مختلفه، یعنی ساب نتورک، یعنی نتورک که ما شما لان میگیم و من میگیم، لان های مختلفه. زمانی که ما وصل میکنیم از چی استفاده میکنیم؟ از راوتر استفاده میکنیم. راوتر میتونه دیتا پاکت در مابین نتورک های مختلف روان بکنه و راوتر ترافیک دایرکتینگ میکنه، به این معنی در اینترنت هر وقت ترافیک ضرورت باشه با کدام طرف بره امی کار راوتر انجام میده و دیتایی که راوتر روان میکنه به شکل پاکت است، از یک راوتر به یک راوتر دیگه با اساس نتورک زمانی که روان میکنه تا که به دستینیشن نرسیده، این مسئولیت راوتر است. این راوتر معمولا نتورکینگ دیوایس است، ریدایرکتینگ دیوایس است، ترافیک ریدایرکت میکنه و راوتر کوشش زیر کرده است که پاکت از یک لوکیشن به لوکیشن دیگه تا که به دستینیشن نرسیده نگذارشه. و راوتر میتونه 2 یا 3 تا دیتا لین های مختلف در نتورک های مختلف وصل بکنه. زمانی که یک پاکت از یک لاین بیرون میشه، راوتر او را میخونه، ادرس انفارمیشنش میخونه و او را به نتورک دیگه روان میکنه که باز راوتر در خود به نام راوتینگ تیبل داره، راوتینگ پالیسی داره که به می اساس میتونه که نتورک پاکت ها را به یک چیز دیگه ریدایرکت بکنه. این شکل از راوتر است. ما شما باز بخیر کاور میکنیم
راوتر موضوعات بعدی شما خوب کامپلیتلی میخوانین. فقط شما بفهمید راوتر نتورکای مختلف وصل میکنه، پاکیت‌ها ریدایرکت میکنه، بیس پات انتخاب میکنه و موضوعات مختلف دیگه است که راوتر مسئولیتش است، کارش است، وظیفه‌ش است انجام میده. اگر شد ان شاء الله در ویدیو بعدی باز بخیر اول میره براتون کاور میکنم. باز بخیر ما شما با نتورکینگ آدرسینگ بخیر میریم و روش کار میکنیم. ویدیو ما دراز نشه، اگر مشکل چیزی است با ما ریپلای بگذارین، انشالله که براتون رسیدگی میشه. تا ویدیو بعدی به خداوند یک تام سپارم.